سلام، اینجا چند آشپزی مهتاب پزه. امروز میخوایم جوجه تابه‌ای درست کنیم. اگه هنوز تو چنل من سابسکرایب نکردین چند ثانیه وقت بذارین و لطفا چنلمو سابسکرایب کنید، زنگولش هم فعال کنید تا آموزش های بعدی چنلمو بتونید ببینید. برای درست کردن جوجه کباب ترش تابه‌ای خوشمزه‌مون نیاز داریم به سینه مرغ که من استخون‌هاشو جدا کردم و اونها رو مکعبی ریز خرد کردم. دو تا پیاز رو رنده کردم و به مرغ‌ها اضافه کردم. حالا بهش نمک، فلفل سماق، نعنا، خالواش و چوچاق اضافه کردم که اینا سبزی های معطر شمالی هن. اگه شما این سبزی ها رو ندارین فقط از مقداری نعنا استفاده کنید. رب گوجه فرنگی، رب انار ترش که شما با ذائقه خودتون میتونید از رب انار شیرین هم استفاده کنید. چون رب انار من خیلی ترشه من یه قاشق شیره هم بهش اضافه کردم. و گردوی پودر شده داریم که من اول موادم رو هم میزنم و کم کم گردو رو بهش اضافه میکنم. گردو رو طی 2 مرحله به مواد جوجه کباب اضافه کردم و خوب هم زدم تا به خورد هم برن و خوب ترکیب بشن. مقداری کره رو داخل تابه ریختم، اون روی حرارت گذاشتم تا کره آب بشه. کره یا روغن در حدیه که تابه چرب بشه، روغن زیادی نیاز نداره. جوجه ها رو دونه دونه داخل تابه میذارم، مثل حالتی که جوجه ها رو میخوایم سیخ بزنیم چجوری دونه‌ای برمیداریم. نباید جوجه ها رو یک دفعه داخل تابه ریخت چون تمام مواد جوجه داخل تابه میریزه و در اون صورت مواد میسوزه و جوجه خوب پخته نمیشه. تابه روی حرارت میذارم تا جوجه ها بپزن. موادی رو که هم از جوجه کباب مونده رو داخل دیگ میریزم، با یه مقدار کره روی حرارت ملایم گذاشتم تا زمانی که جوجه ها درست میشن موادش هم روی حرارت درست میشه و کنار جوجه ها قابل سروه. وقتی یک طرف جوجه ها درست شد برش میگردونم تا طرف دیگهش هم درست بشه.
اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایکش کنید. و بعد حرارتش رو کم میکنم، در تابه رو میذارم تا کاملا جوجه ها مغز پخت بشن. اینجا جوجه هامون آماده شدن و من جوجه های آماده شده رو داخل موادش میریزم. به همین راحتی یه جوجه کباب تابه‌ای خوشمزه داریم. حتما امتحانش کنید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال آشپزی مهتاب پز رو سابسکرایب کنید.